توی این مپ هاردکور قرار فول دایمند بشیم، فارم امرالد درست کنیم و بریم ترایل چمبرز پیدا کنیم. پس بزن بریم. صابر آباد نمیذاریم رو هاردکور. بریم. ویلیج بالاخره یه به اسمی هم داره. چقدر آیرون. یا ابوالفضل دایمند. گرفتن دایمند که انجام شد. حالا باید بریم فارم امرالد درست کنیم. برنامه اینه که نخ بی نهایت درست کنیم، به یه ویلیجر بفروشیم تا امرالد بگیریم. فقط من بلد نیستم چجوری درستش کنم. آخه چرا برای ساختن نخ به نخ نیاز داری؟ عنکبوت. بریم یکم دیگه هم چوب بکنیم. حالا اینجا یه دونه بلاک میذاریم، لورمون رو میذاریم بیرون. فرم الان دیگه آماده است. فرم الان دیگه آماده است. بالاخره پیداش کردیم. بریم پایین. دایمند بلاک. پشمام. بعد از لوت کردن ترایل چمبرز اومدم و کلیدامو استفاده کردم. من یه چند تا ترایل چمبر دیگه هم رفتم ولی رکوردش خراب شد و به فنا رفت. بعد از ادیت این ویدیو چندین ساعت رکوردی که انجام دادم فقط شده 3 دقیقه و 40 ثانیه. از تو رو خدا لایک کن تا بتونم بازم ویدیو بسازم. این چیه؟ چرا اینجا ماینکارت ماینشافت اسپان شده؟